سلام علیکم. ام دیورین نازنین، ام شارین، ام زبانین، تم فکر داد. سلام، خوش اومده و تم درون انسان. نور مش موضوع یه خاص موضوع دیو تم فکر داد معلومه ده در افغانستان چون سالهای آخر ده نوید نیست. چون سالهای آخر ده از سالهای 86 اند. یعنی ده نو حکومت دکتر نجیب در افغانستان سیاد یک از دن ده یه فکر مردم پیدا شد. هده رو ماشم بدخشانند اوزای ده یا زون ده پامیر سلیوام اولا جای ماش باید بدخشان دو ولایت سود. یه ولایت ده ونوم پامیر یا تمرد دزگین ده چون پامیر در شوروی است ماش کنم دنوم ولایت سرحده دست گاب بود. سالهای 1986 انقل بود. خب در شرایط وقت نبود. مردم از غل تیار دیو گاپی نبود. اما گاب ایدس بود. ده باید ولایت سید ولایت بدخشان ولایت ود ولایت سرحده. ولایت بدخشان انقل فیضا بود مرکز ولایت سرحدیان ود خوفنان ده مرکز ده و براست از هم خراغ از او خوفنان. ادهید ام شکوشم مردم مردد اریقیتو قریب ده ام واخوان قریب ده ام درواز مردم قریب ده اده درواز مردم خوفنان مردم ده یه کوری وانسیوت و تا ارفایزو بود فریب تو ورد خوفنان درمی تنجیفت درواز بعض وقت سده به پندین چست ساوین ورد از یه افتال ابدان جیفت ویسمیت پومی وردن جیفت یا بعضی سوده اجت نوردین یک وقت مشکل آلچیده و فیضا بود نوردین زمستون تو دجات خویش این چوده ده یه ولایتی دن سوده ده ونم ولایت سرحده. خب حکومت دکتر نجیب وینتی ده فکرم مگه تنوین تام مسلوین تاریخ نام شاید ده یا بید و جایت حکومت مجاهدین. خب حکومت مجاهدین اسلامی دیگه یه حکومت وده تلوین ها یلاف تلوین گلگل میره تا یلاف تلوین دارو خوج بیردک این دیگه حکومت بود. نه کال معلوم بود نه پود معلوم بود چیزی اسم معلوم نبود یم چیزی حکومتی هم ترانگین حکومتی هم خب بعد این خوب اینا دکتر قطع داد وزید خو اما ای که دم مسود ده اكيد مسألة لاعبين بعد إدم مسألة نلاك شود لذي نيرو ربنا قتين سوم بيد نوستت إيكا قتين نوستت خب ربنا بيشورا آدم بودی موی سفید یا ایده گابرد روزی دقت بود هده مردم بی مشکل آرکشت اما آمد شو مسعود یه ربط جنوب افت نگر بوده اردی مردم ترویخی سیات مردم اردی یه گاب داد در ربنا خیسود یه گاب داد ایده اید گاب در پرو نسود. حکومت طالبین یا تو طالبین حکومت دوران دیده شد فقط هی امارت اسلامی فرق نکشته ده ایده روید پامیرید بدخشانید خوستید پکتیا ایده جایید سویدید ای امارت اسلامی دین فرق نیست فقط دیوید. بعد از ده حکومت کرزایت وقتاً ایدم مسئله این و یک بارگ سیند دم پالین دین ایگه مسئله سیند ده روی ماش پامیر مردم همسا ماش هم توجیک نیست ایکت اوزای پامیر و ایکت زون فرهنگی پامیر دی درونند خوغت ووفد غلا قوم زندگی کنین افغانستانند از توجیکستان طرف اگه تلاکم
قومیت هویت تاجیک نیست، چیز دیو تاجیک نوشین. خب تمردی قانون اساسی نوشته، قانون اساسی ده باید تیز دم نوشین. یدن دین ادم قانون اساسا ده جای داد نوشته نده دیگه قومی نوشت. خب بعد نوشت پامیری ها و اقوام دیگر، یعنی ده پامیری نه تا دیگر قومی نمیست از قلم انسرید جتا ایتردم قانون اساسی انسانیت بعد رسم قومی وارد اده وادین ارتون زولک مستویین خوردین قوم وارد. خب تعداد از ماش دوستینین، از ماش خوبنین، ماش وخیم، ماش شکوشمین. خب فرق کردین دراده زد او داد از وایلای ده ماشین از ماش تاجیکین جدا شده ده دیگه تشین ماش تاجیکین نوکری چیده و نوردیم وای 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 غالبا چیده و تشین نوردیم کوی تسرانگ سید. دی ولایت مثلا دیمست دادین لده وای وای ماش بدخشان بزرگی، ماش بدخشان بزرگ ده خب فرق کرد بدخشان بزرگ. بعد مثلا ترشیچین دیم و یک بار مردم دی مثلا جدیده انجورد و غنی خداوند وعده داده ده خوب ولایت تا افغانستان نو ساوین جوره شیندن خوبنون و ایدو که ولایت مس ارجور دتیم و دات نو ولایتین ساوین دی مشورو دارم و خو فرق کرده دو بین سر چود خلیو دین دو دادین پشتون های فاشست داد فاشستی ماش از ماش بدخشان جدا کنین او داد فاشستی ماش از ماش قوم تاجیک جدا کنین. خو بعدین میف خو مردم تیده دادین دوست مردم کینین داد تیده ایاهو گیرین. خو بعد خو بس نتین تا یکی مردم دیگه و اقدار فرق کردید. دی مردم خوبنین اول دادین رو نفهمم دادین خو پرداد جن دادین پشتونین رو خو پرداد جد دادین فاشستین رو خو پرداد جد دیده مسئله. و یک بار امروز اوسایش نلوست اچ مثلا نبود یک بار دادید ها قوم قطع جام ساوین. ارجوندیم بودیم برج دیفتر بیس بود تا برج دی. خب کسمی وقتیم و مثلا لبخش داغ سوت ده شناسنامه الکترونیک این درو بخشی دو آدم شناسنامه ده خونونه نیاتش واقعا نیاتش. ایکو گاپی ده قانون اساسا ده پامیر مسش ایکویت مسنیاتش. خب مردم این وقت بار اندای ستین تر حکومت دولت دین ده ایت سرانگ تمید قانون اساسا ده ماشر نوشتن پامیره. خب تمید ده پامیریت مسنووش ده خوبنونت ده وخت ده روحانیت دیوین خلاکی تمدنی چت نیات چتا ایت پامیریت مسنیاتش. خب ایت گپ سوتر دادستانی کل یا افغانستان انسلیون لوی چارانوال دیدم مشکل نیست. نوشید دیو دیونجا دیدن نوشت و اقوام دیگر یعنی ده ارتیان قومی انگه مسیکی در تسویین تسرید جین ده ارتام یاد داده ایده خو قومیت خود سلیو بنوشید. یه باید وید به قومیت اقدام شناسنامه الکترونیک هم باید به قومیت وید. اقدام ماش برادر ده خو فرق کردین تا او داد تاجیک سلیوین او داد از بدخشان سلیوین دادیم فویدن اندوی وای کو به برج میفتر 20 برج ده کین سر شد. یه آدمی ده سنگین از دی از اورا قومی تر دستگاه حکومت کار کشید. یک ده مسئله تیر تیوید تو دادین یک ده سنگین در برج ده سات. ده سنگین بیچاره این در برج ده سات. خو از این تومت ده در چی سات از این تومت ده در چی سات ده ارو سنگین گویا ده مردم خوفنون در سلا داشت چی دو داکش دی وردت دیفتایس دیفتارو وروجات کشتی و سلا دی ورداکش مسلات دیف کشت خدا تساوین دات رو سر دهت کنین. خوای ماش ماش بدخشان ده سرانسوی ماش تاجیک داره ده سرانسوی خو یک ده تیز اما خوفنون مردم خواسته مشگاه پیشش اوزر خوفنون ده خوفنون مردم 99% خوفنون مردم طرفداری دیده دیوان ولایت وید. یک ده طرف هم دیده دیوان باید یک دیو قومیت دیو شناسنامه الکترونیک ده خوفنونی وید. خوفنون مردم زمانی ده وکیل در کورسوته ده باید در پارلمنت یا در مجلس در شورای ملی مردم ده نماینده وید. دادن لده ده ماشتا اسید یعنی ده گپ پرواز دو
وکیل بردیم دکچی داوی و سکوبلند خوشنانی انداکین دی و خوشنانند. خب دیونی نامزدیم باشت ای ور خوشنان ایوین کوبلند خود دادین کمپاین درو چید دیوردین تبلیغ درو چید دیوردین مردم رای درو زخت یک مرد آدمین ده مدام برج میفتر 20 سا مرد این ست چورکا که نفهم اسکادن دین کس درواز طرف این وزو خوبی این وود هده ارو ماشند مماش وکیل میم یاسین خان ماشت مرد آواز دادن خوشنانند باید ده 24,000 آدم آواز صداد جد جناب یاسین خان از خوشنانند 1200 آدم رای یاد شد آواز یاد شد ایده کسی دند استمرلیو میده دادین 2% آدمین ده برج دیفتر 20 تا داتا مدام برج دادک دیوند داد خوب از مثل نفهمینده داتا چرت خدمت کنین داد خوب از مثل نفهمینده داتا ایدم شد در چه خدارج دینه ده لکه خدارج نوشد اسمی میثین وای جوان قدایک زور یک ترجمه سیتر ده آلمان یک تریداج پرو از دیگه مسئله ده 1914 هم بود 12 یند جولای هم بود یولند ده یه مسئله ار پامیر شد ار پامیر تاجیکستان ده حکومت ارمی یاد لشکری یاد به مردم ده یه مسئله تاجیکستان مسئله بود یول 2012 بخشش لابو وگم استکرام 2012 آقای لطیف پدرام اندوید ایدند افغانستان مجلسند لدیده مجلس ملی دی شورای ملی دیده هیت لده عامل اکده لده آقا خان ار بدخشون آقا خان لده مجبور شد حکومت تاجیکستان ده حکومت تاجیکستان ار بدخشون لشکرکشی کشید از دی مسئله دون دراز ننک جیده تا ایکت آقای لطیف پدرام سو در خوشنو مردم مرده لده ده ارو اوزم میشه چرتما خیست سیاد اوزم آقا خان تیورا قطعیت آقا خان لده خدای زنده اید یا خدای زنده اید دنیام ده و ناصر خسرو لده پیغمبر ختم زنه سود جد اید پیغمبر بود جد تماشه چسید چند مستر پرا ایکت آقای لطیف پدرام ربس جنو دیگه بدیده ده عامل ده بدبختی تاجیکستان آقا خان یادم ویاد خوشنو مردم رو ورویا خوشنو مردم رو ولفده ده ارو آقا خان خدای زنده ناصر خسرو پیغمبر ماشه چی دیو دیگه باور کنم هویا یم گپدن راست یا یم گپدن راست و اسمی میثین یعنی ده چند وقت پرا یک بار مسنای دو پید مسنای ایدیون تلویزیونی نند ایکت لطیف پدرام اندوید لدی ده اندتا اسرائیل آقا خان قطع خواهش کنین ده یه دولت نو کنین ده ونوم پامیر یعنی ده اسماعیلیین جدا کنین ده ولی دولت کنین ده ونوم دولت پامیر و یه منطقه را اسرائیل گرد ماشته آقای لطیف پدرام بگم یه تلویزیون پشتو زبان ده چون لطیف پدرام لبخش مقابل پشتونین یا تلویزیون پشتو زبان ایک دیگه پزاش خود دی فقط دوشته ده تمام آدم نگوشید یم چیز لیفت یم مزدور چرت یم نوکره کشت از کادن یم خیف خیرد ده یک بورت ایده دفعمون تا مردم لکه میفهمینه ده یم چای خب مردم پیش ده اسرائیل کادن یا ور چیز جالب ده اسرائیل یا ار بدخشان یه ولایت یدن کشت یعنی چی زرد؟ هندوستان چی زرد کار کشت؟ خب هندوستان فهمم اگه هندوستان دیگه دیگه مقصد سفید دیگه تو دی کشت ده چون یه غلا باشه یک از ده پامیر در پاکستان دید گویا ای پاکستان را دیه ضربت دید از پاکستان را دیه قره از پاکستان زد از پاکستان دیدون از ده خاک و زوید خود دیکشت ای دولت ای دیدن ده هندوستان دو سکی کودن ده درد کشت
باید یادم دیده یکم پامیر نور دیم باید که دولت سسوی لطیف پدرام گفته یم کان دیم در خطایی کان در تاجیکستان کان در پاکستان کان در افغانستان سوار دولت درونن دید آیا ایداد سوار دولت روزی صاحبی اینه ده تاجیکستان 44-46% و خاک پامیر بدخشان آیا داد ایداد روزی صاحبی اینه ده ایداد سوار دولت ایداد خاک کنی نسخل جدا خو اراده داکن هند تا اسرائیل خو ایداد یه دولت سوید ایداد لوین یه مغالطه مفهومه یه مغالطه تاریخه یه مغالطه معنا اید آدم فکر کشته ایکم دنیا را یه چایده چیز گاب کنه فهمده تا ایک لطیف پدرم تفوق گابت فهمد اید هر چیز سلیفت دن دیگه باید باور کنین و ایداد آدمیان ایداد خوفنانین ده مدون برج دیفتر بیست دادین انتوی مقابل ایکمه مردم ده ایکما دین اعتراض سچوده آقای پدرم تو دروغ لیوه دسگه نیست دادین نای پدرم تفهمد پدرم تا راست لیفت الا پروست لیوه آدم اتفاق چیزت فهمد خب دادین درو برج ده دکست دادش چیک میف خوف رو دار برج دینک میف اسماعیلیم برج دین ده مات سلیفن ارو پدرم دروغ لیفت ارو ماش قصدک دسگه نیست ماش امامت قصدت نیست ید ممکن نیست ما دین نای پدرم تا راست لیفت پدرم تا فوق چیزت فهمد اگه هر چیز پدرم تا لیفت پیغمبری تا راست لیفت خب اسمیف وقتین ارزم تمرچوده در دادستان کل یا لوی چارنوال یا مسئله ترپرا وجوده ارائه چه باید اکید مسئله باید معلوم شده دی مردم ده دیو حق ده دیوان ده ولایت ده دیوان دیو حق ده ارو دیوان باید ده ود دیوان دیو قانون اساسی ده دیور لوج ده دیوان باید که دیو قومیت ود اگه پامیره مثلا لیوید دادین لباس قومی نیست واقعاً باید بشناس نماده واقعاً نوشتن سوت خوبنونه رشون چه دیوان باید بشناس نماده نوشتن سوت یه وز دوستین از خوبنونین مرابدین خاوری یه جوان قدم و استعداد قدم نوشته تبلیغ ISI و اعمال داخلی آن و افراطیون مذهبی است یعنی یکی مسئله ایده باید مردمند و هویت قومی نوشتن سود ایده باید یا پامیره نوشتن سوین یا خوفنونه و خونه یا مشورا نوشته تبلیغ ISI و اعمال داخلی آن و افراطیون مذهبی است از رئیس کنسل انگلستان پرسیدم گفت دروغ است دستگاه امامت هیچ برنامه‌ای در این مورد ندارد پامیربازی در اصل درون ستون پنجم در کشور نشأت میگیرد مردم ما نباید قربانی بازی‌های استخباراتی گردند ما ضرورت به ولایت داریم ولی مهم نیست به کدام نام ایده دیگه اپشت ما چه سیده اید وراد نوشت است تیر ایده اید تبلیغ ISI اید سازمان استخباراتی یا انتلیجنس سرویس پاکستان گویا ایده لطیف پدرم و نفهم چوی خطا چوش یا اندلوفش اما یم مشورات دیوروش لپش کوش و داده دیوروش ده نای اید ISI کار ده ISI سازمان استخبارات انتلیجنس سرویس پاکستان یا خواهش کشته ده ارائه خدمت کشته ده ایده خود چترالت گلگیتت هنزاد فقط ایدم در کشت اراتر ایده دولت دیکنه خو یعنی ده تمام ده چیزی ده منطق تمام چیزید ده مغالطه تمام چیزید ده گویا ایده پاکستان هم به انتلیجنس سرویس یاد ده آذر سال جده ارائه ده خو خاک ایده خو پامیر یا ایده خو بدخشان پاکستان جدا از خو کشت یعنی هیچ تمیتش این چی تجون دیده انتلیجنس سرویس یا خو بعد رو لیف داره که ماش خوب مستیز گاب نه و منفیت ایدن چیز و فایده ایدن چیز بعد از رئیس کنسل انگلستان پرسیدم خب از رئیس کنسل انگلستان پیش معلوم راست گپید ایده که خوونه مردم پراد مثل لطیف پدر مردلو ده تو دروغ لوه
تو دروغ لی ماشن دیگه دست برنامه نیست. خو رئیس قانسل تر جواب زد جو ایده خونه مردم دیگه و خو مردم گپ تر جواب داشت. ایده اسماعیلی یعنی ایده پومیری گپ تر جواب داشته ماشن دیگه دست برنامه نیست. یعنی ایده دست برنامه ماشن نیست. لطیف پدرام خو پیتستر کشت. یعنی لطیف پدرام روبسگری کشت. دروغ لیفت. خب جواب دیدند. بعد لوجده آقای اسای و عمال داخلی. یعنی عمال داخلی اوش بعد نفهمیده ای که لطیف پدرام دادید مزدوری تا آقای اسای کشت. یا ایتا عمال داخلی وی طرف خونستون. یا ایتا از جمله افراطیون مذهبی دیشت ما خوبه نرفریت ده لطیف پدرام ایده تمام پیرت تما دانشمند زد فکر سفهم یا چه دیوم یکس دیو اما ایده تلی وند لطیف پدرام مزدور ده مزدورگره یمیتینه دویشت ایده اوزون مزدور قاسم سلیمانی میدا در افغانستان تجلیل چیدا و خباد و میگه ربط قطع اکسلاک چیدا و خلی وده دنیان دینی معظم مبارز دایم اینو مردمین چیگوارا مبارز ارتم لودیده مبارز رای آزادی صفده تا قاسم سلیمانی یوتسن فهمد یعنی ده یاچت مبارز نیست اد لطیف پدرام گفت یعنی خمزدوری خنوکری ایران تا سپاه پاسداران ایران لطیف پدرام خوشویی کت دوشت برادر مو فهمید اوزم یه مزدور آدم و موز یه نوکر آدم و موز در گپین مو گپین نیست دیفت سپاه پاسداران ایران مر لوید اوست یادم لوم ده ایکو فیض الله جلال گفته ایده وقتی نس درواز ده فیض الله جلال گفته لیده تمالی لطیف پدرام گپ معنی قوید لیده لطیف پدرام ارت از وجر چیز لوین یوده یادی که گپین تا دید خو تا ولید دستیات خو بخت ونیت زباد چردی ده و اجاب گنده کارم چوب چیز از موزیک دلیود اما لیده برت از وجر لوین خواهد آخر معلوم شده ده لطیف پدرام این مزدوریا این نوکریا بیچارت هر چیز لوین یه دیگه چو خواهیش نچوده ده یک دولتند یا قاسم سلیمانی به زیدا و ویرخیدند ده تجلیل دکشت سوگواره برکشت اما ده پالین ده احمد شاه مسعود عکس گمس نهد ده مردم مرد یه خمیره نهزک گکشت ده ارو نه مادین ذیونی مادین ورثین یه آدم زیدن ده ماد ورثت ماد یوث آدم زیدا وندت نسل کشن ده دزدن ده ترورن ده ماد ورثین وراد تمام یه ورد می جفت فهمید ده ما تا یه وقتی آدمی مات یم خواتنند آدم زینیج بود تا یم ایرانند آدم زینیج بود بعد به ایران مردم زیدا و میگرم نپی خو بعدم تر سوریه تر لبنان گمس در زید سوت تا تروریسم گمس تروریستین تروریست ترام گمس در بیشتر می ورد تام فهمید و می ورد جات تمرلیوم ده قاسم سلیمانی تام فهمید ورده رمیین اما نفهمیده ماش برادر چی زریه دین اکتردیوین چرت ندین فکر نکنین یه نوکر یه مزدور نفهم تو خبری دیو جنو گپین دین بعد و مشورو لفته ده ماشم ولایت ماشم در کور بشان گپ ولایت ماشم در کور دیا ماش برود لید ماشم ولایت در کور تمید قبول نشد تمید لید وای بر بدخشان بزرگ ده بدخشان بزرگ کدیون سود اما وش چه دیچوش چه ده التسود ورا مزدور مزگنست مزدور یعنی نوکر برده رب تنشم مزگ ده معنی نیست نوکر یعنی مزدور یعنی ده نوکر غلوم چاکر برده این آدم یعنی ده ایرانی نو وی نوکرت وی مزدورت وی چاکر وی رب دیو گپین ماش مردم تصدق ایران تدریم دیو کورینگ بعد نمیشه ماشن پی ولایت ضرورت فهمم پی ولایت ماشن ضرورت دیم مثلا 1986 ماش اس شده ده ماشن پی ولایت ضرورت هی ولایت باید ماشن وید بعد نمیشه ده فرق نکش وینم پامیر وید و وینم ارچ ماشن مثل نمیشه وینم اکماندات پامیر وید لیدم بده 1986 اندام خوش تو ماشن ولایت وید وینم ولایت سرحدی وید یه فرضی عید ماشن بود خوش هم دیدی چود هده ولایت ماشن وید و ولایت هم وینم ولایت سرحدی وید پامیر هم وینم ترمیه وقتی نریاد یکمین بار مسیدم طرح ولایت پامیر خوجنانی نداخت شد و خیلی نداخت شد مردم جرمت بارک انداخت شد لیده نده ولایت هم وینم وید پامیر و مرکز وید بارک بهارستان
إذا إنهم قديميت بهورستون يولو دين ده دسك بسكنا ده ولايات فيد بنوم بهورستون بمركز فيد خوفنون یا شکاشون در واز مردم این ولد ده نه شکاشون مثل معشردار بورک مثل معشردار معشر خوفنون قریب ده بعد اینکه تی ادریه ده رو نه وید پامیر چون ایچن داتی نستی که فقط که در مردم زندگی تسکنیم زون پامیر یه در ویم رو اید باید ایده معشم وید ولایت پامیر ده مرکز وید خوفنون ده اصل طرف انتای ده خرف مرکز خوشه چلی ماش فرو لیف ده رو ماشر مثل که در کور فرق مثل نکشده بینم چیز بید خب ماشر چیز لیف چی 1986 اندم ماشر دیگه تیده فرو در ماشر در کورید ماشر باید وید باید ماش فرو لیف ده ستون پنجم لب خوش روی گپ اکمال ستون پنجم دست چیز لیوین ستون پنجم این اکواد مردمین ده واد حکومت درون کار کنین اما اوی حکومت واد فان دادین وادین ترواج شورشیین قطع ویوند رابطه و واد خوش کنین ده ایدی حکومت درون واد دند قابر چانین ستون پنجمین اکوهات وادی ده دکتر نجیب حکومت درون دین کار شد سالای 80 بابرا کورمال حکومت درون دی کار شد سالای 80 تا 90 از حکومت این پول زوشت از حکومت این حقوق زوشت امتیاز این زوشت تا احمد شاه مسعود تا جمعیت اسلامی دین حکومت درون تبلیغ شد ویف سلای خصیفت تشود پیوف خیسین تاتوید و آدم باد ستون پنجم این اکواد ده خوشنون اندین ست ارغنجخویی این کریار تشود تصودین خوشنون اندین مردم وقتی تزید و آدم باد ستون پنجم این اکواد ده خوشنون مردم این لود ده ماشته دو وکیل دکام یواس خوشنون تیواس کابل فرق نکشته ده بعد از که هایی مو یواس خوشنون تیواس کابل دو وکیل باید ماشین بی و این ست خو یاسین از شهر بزرگی بود از خوابم بود از که بود شونچه و چوب پموکیم و چوب بتسیمین روی خودیم و خوشنون اندین مقابل مردم و قرار داده تا بعد این اکده مردم خواسته ده ماشین باید دو وکیل بید یو مثل سد و این ستون پنجم ایت تعریف ستون پنجم ده ویف ستون پنجم لیفت ستون پنجم اندست معنی ستون پنجم این نور اکواد ده حکومت غنی در اون اندی نیست وکیل ویامند وزیر ویامند دبیر ویامند تا یا مقابل حکومت غنی اندوش خو مقابل اکوام قانون اساسیت مقابل حکومت طالب بردیو کمپاین سکشت طالب قطع مسکو برد دست یوتسانه ایده یا ستون پنجم تر دوبای یوتساسل شو طالب قطع نورتسانوش ده حکومتن چوکت بیلین خصیف ده چوش ده حکومتن ده قابر چانین یو ستون پنجم خب نه مردم ستون پنجم نیست پامیر خلق ستون پنجم نیست دادین ار حکومت سوادش دادین وقت صادق دادین ورد خدمت چوش دادین ایچ حکومتن مقابل وی نفس دادین ستون پنجم نیست داد خو عقد لعبی لب اوسون گاب ماشان یه عقد ولایت ماشان اذا تم فرو در مثل قبول کنید چه ندید قبول داشت در اونی ولایت ماشن بید بعد لوینده ماش ملت توجی کم ماش نیست ماش ملت ماش حق ماش تا که تروی دخو امتیاز خو ملت که مزیز میده ماشم رو یایم روشون یایم خوشنونه یایم واقع یایم سنگلیجش کوشم هر چیزی میده ماش حق ماش تا که ماش شناس نمیاد ایده نویشت خطایور ده اوسنت از دولت تلابین چوکت بیلیم از کجا نزوشت طالب قطعی از دوستاک مسکو بر ننیشت تر دوبای از طالب قطعی ننیست در این ستون پنجم است ستون پنجم این واد تعریف بیورد ده 1936 ژنرال امیلیو مولاویدال ژنرال ود لیده ازم مادرید شهرمز از سوار طرف انجور شد سوار ستون قطع
خب لشکر قطعه یک ستون پنجم موند مادرید درونند. ایده به مقصد از جنرال فرانچسکو فرانکو بود. دلو دیگه ستون پنجم موند، یعنی دیگه دولت درونند دیگه قرارت شوفجنی واد، یعنی دیگه ستون پنجم یعنی که دولت درونند، یعنی است تا مقابل یک دولت واد کارت سکنی. پس برادر مقالت گویی ماکید، مقالت نویس ماکید. راستو اکبر فکر کنید چیست خو. یمیتینت لیده ده ارو سنگین مردم ترید مردمت سلادا که خوب نینه خود میز دروغ نشدید، دروغ نشدید. واهمه ماکید. ادرا سنگین تری مردمت سلادا کشید. چیز اوین خیلی سنگین خوبه که حکومت درونند. سنگینی اسماعیلی ایده یک حکومت درونند یا هزار آدم اسماعیلی یا یک حکومت درونند یا کارش ده حکومت غنی درونند. یا سلاگ چیزا خوبنانی نردکش خیلی خوبنانی خوبه یک ده حکومت درونند ده افسر ده سرباز یه فکر خوبنانیت و خیلی شکر شما واد به سلاگت سکنین خیلی دیوان یه سلاگ یه قاقست بود یه پیدیول ننیدرفت دیت لاگ شد ولایت بود ده های داد ماش بدخشان ماش بدخشان تذیون سود دین دیت میشه سطحی ده خو مردم قطر روزیت سده ارونای ولایت ماشن بید خو کادند ایچای ای چیز طلب شده تما خو مردم ستون پنجم لوید تما اموال ISI بیو لوید و یه گپ مثل دی نوشته دیوت برحقسی است ده جنرال کنسل اسماعیلی انگلیس لیو دیده نه ماشن دست که برنامه نیست خب ماشن میزیک دلیو دست که برنامه ماشن نیست سه وقتا ماش لیوش پدرم دلیو ده وفرود پدرم دلیو دیده ایت اسماعیلی دست که برنامه دولت ریگینیم پس اکید پدرم اموال ISI پس اکید افراطیون مذهبی قد و مسکوان دوشتن ده پدرم و طالبان دونده بونه و تا یک شال بسیف در پدرم اتیو دوست امرتین یک دست به دست طالب و یک دست به دست جمعیت رقصی چنین به میدان سرخ مارزوست. یه دوست قطعی جمعیتی هم دوست دردن جوجه تیب قطعی طالبی هم دوست در خو مسکو وردین کچا پیس کچا رقاسی چود. افراطی مذهبی قطعی پسی که دادم. هندوستان از دیگه خبر نیست، اسرائیل از دیگه خبر نیست، کنسل اسماعیلی در انگلیس ترتبط لیف ده لندن ده ایدس گپ ماشن نیست، خوگنون اسماعیلیین پامیر اسماعیلیین لیف ماشن میکس دیگه خبر نیست، ماش عقد لبم ولایت ماشر کنید، ماش شناس نمبت ماش قوم نمیشه، تیار ماشن لیف هیچ چیز که ماشن نیست، خویش همی چیز که نشود. خب آفرین ورو باشن کار تو جوت ده ماشر ثابت شده ده رو نه ماشن دیگه دست نیست ماش امام دیگه دست برنامه نیست ماش اسماعیل نیست که برنامه نیست برنامه تومت ماش تکنین خب آخر چای پس دی جوج ستون پنجم پس چای معلوم شد آقای پدرم ستون پنجم معلوم شد ده آقای پدرم پس اموال ISI معلوم شد ده آقای پدرم پس FBI ISI اند تا نفهم ورو موساد اند دیگه ده یو اصلی خبر زد وقتی ما شما مستی خبر نیست فراجون مقالتین ماکید دروغ لیف دو و مثل اوسیون کور نیست تا مثل تنت نوردید هر خومریش کودک تا نوردید چی دو دروغ لیف دو دروغ لیف دو مثل اونر در کور فراجون خبره تو با استعداد جوانت تو به تو استعداد خو استعداد سیاستون دفاعم بده باشند در کارت تو گیده خصوص منرد اما دروغ معلیف ما مشوره نگویده ازم تو مرحوم داد وقتا مبارزه چوش باشند چاری که بود دروغگوی نبود راست صادق آدمی بود خو کال خراستت داد اما دروغ معلیف مقالت ماک نور شد جدیس گذشت شده که مردم مقالته این فهم داده چند کودکانی که در تو گپین سنگویی نتا دیفت مقالته این فکر کنی در تو تبغی راست لیوه ماش دیگه این امو پیرگورگان دیگه سیت کالم سفید شد قلبم تو مرحوم داد قطعا ماش مبارزه شد ما معلمی بود ولی جیو جتیم دری مردرس داد به جای جنتان نمرای مردوش 99.5 99.5 دادم باشینگتن ولی دادم میده
لب محبت چارک بود دادم ولید استاد قیدم نیم پوینت این ناشری لید قرارت نیست یو قدم ناشری مولید چون روز مس کرون جد بود من باش سوی مردین 12 ماه قومی داد مدام شوخی شد به جنت لید این ناشری قراری نیست دیون در فانتی دیون نمرم پردوش لب بزرگ بود چارک بود به اروات یه دروغ مالیتون دروغ ترزیب ندید مغولت گوی ترزیب ندید مردم ده مغولت گوی فهمین خو بعد رو ایده مرد ویرونت سود چیز فقط ایده خو ریسرچ ایده خو فقط خو گاب بود ایده و آدمین توریده تمید بیاری تصدیف مویت شد و تو باور کده ایده پیون نتوید خوشنو نر پیون نیست خوشنو مردم دیگر ایده پیون قبول نکشید لب چین ایده بیورسد شد خوشنو مردم نو پیون دین شکرین بیده دی شکرین و خوشنو مردم فقط تا زد الف تا یا تر افغانستان هم یا وجه از افغانستان ماشن یه پوند برنامه اساس نامه ماشن ماش مولا فرمانین دم باور کنید ماشن چپ اکس ده پوند کنست فکر کنه ماش ارچه دوم ماش نه لیو میده ماشن رو طرز فکر فلسفه نیست استمر لیو میده طرز فکر یست خونینی رند آزاد فکری نیده مارکسیست فکر کنین ماتریالیست فکر کنین اما دوست کنن در خرز بود سیاد دیگه وقت و راستیست فویم دیت ده ارو خو نگرنده خو اسمویل گرنده یه امام ماشند ایده دیو مانردم فقط انجوفش و اچرد اجازه نیست نداده میده ارو ماش خلق ده ماش مردم ده ماش مذهب ده تومت کشید ایده اجازه میشه چر نیست و از فقط دوستین خلوق تمرد میدون دید میدوسک وقت موقت سفد اتفقت درد دل ده اوزن ده تمرد سالیو ده رو ماشم خوش خورش چوجه حکومت ایدن ده ماش نه ستون پنجم ایدن ده ماش نه امال آیس ها ایدن ده ماش نه افراطی مذهبی بر اعلا رقت آشکارا از حکومت هم خواهش چوجه ارو ماش قومیت تثبیت که تاجیک هم ماش نیست ماشد ای ولایت ماش مشکلاتین الچیده و جات ماشد ای ولایت کیده ماشم از مرکز ولایت از بدخشان هم از فیض آباد هم داره امتیازی ده ماشند ایده کسی چیزی ده فروجون خواره ایده تاجیک خو مردم زلیبین خو فرق قرصه این داد ماش تاجیک بدخشان ولایتند بودجه 1000 یعنی ده سال 1400 نوانت بودجه سیوت ماش چیزی ده ماش 16 کیلومتر پوند فریبچ ایده برتا ایدین جیرت امرجی بین یومس ماشن نیست یومس زردی و سرغلونه تا وردو جدی ونیو اد منتی مچوش ماشته دا تا پدم خمولی و سین خو یلگا دیو یلگا نیم پدم اد ماشن تا سالن یک بار ای خوونونی که ونک جیس فیضو بود تسیو دپون و منتی چوش ماشته چیزی ده ایده ولایت ماشن تاجیک هم ماش پیدا خود سالی وامد غلطی مس خو فرق کردی امرو ماشم باید تاجیک ویام خوونند از 50 ساله ارتگاه بی سواد نیست اما خوونند دیگه ولایتی ارتسابه وند لب امتیازی وند لب عقد حقوق وند اما ماش ولایت درونند ایدان ماش تاجیک ورودار هیچ عقد حقوق امتیاز ماش نیست بی مذهب ماش لیوین رو رافض ماش لیوین بی دین ماش لیوین به مذهب ماش تانا دادیم به ماش مذهب ماش تانا دادیم به ماش پوشوک ماش تانا دادیم به فقط پس ایدی ماش توجیک گری دیفقتی چیز سود کادن نماش دیفقتی توجیک دیگر که نوزونو مدا مو خویش که دیده اگه خویش مسید دید سنکنید ایده مافید بورک دیگه مردم معرفید ایده دیگه مردم ویرون پوندی مادویسید مغولت گوی ماکید ایده یستین جوانین ایده باور دیوگا پینکنین ایده کور ماکید ایده خود چه تمنا لیوز مبارزه سیاسی ماکید ایده تمام حق ایده هر آدم مبارزه سیاسی به حق ایده انسان متفکر ایده سیاسی این موجود سیاسی ایده سیاسی فکر چی دو هر آدم به حق یک ما میشه چه طرز فکر سیاسی است گذاشتن مثل وادج
هیچ بسی است. اما وقتی ده موقت حقوق مردم سیاد هست بخو سیاست در پاره لکم یا مردر کور نیست یا ده مردم سیاست یا مردر کور خو مردم قطعا اکی دندو زیادم خو مردم پالنده تا برفتم یک از بیم ازبان یا یک از بیم سازمان خودم خدای معلوم زم تر ایچ ازبات سازمان تنظیم نیست دعوتی میساس ملاب چوش اما نسود جم حتی یک با یک ویز گذاشته ده و بستم پیوید سوال جد تکات تکا یوتسا سوچ گوادر تکات پورچه اکی اسمو دعوت این چوش توشیت دواره پیدی اسمو دعوت شده جم نسود جم خدای معلوم خدای شاید تما اخلاص تما صداقت معلوم هندی و اواسط ارمون ده اکید مردم اوسایش شد ایده خو ولایت زازین اکید مردم ایده خو امتیاز قومیت زازین خوزف زازین خو امتیاز خو دیگه زفین خو امتیازین زازین مرد اصل بیده دیگه ارمانگن است و ایز بسیاسی نمیسته سر دویت دروش خو مردم مر خدمت کنم پس مردم مر خدمت شیدو بده که ده خو مردم من آرمان و آواز و مقصد و حقوق و امتیاز جد مبارزه که یولاکی ویز هست تو دخلا کورت چور مردم خوشچیده و جد بیگانه خوشچیده و جد ماکید خواز مردم سورم ماکدن خواز لاکم ده خورو سورم ماکدن خب قلوخ تمرد ده اک دیدونید موقت سفاد ورو خواره تو مثل اسمو ملال ماساو منطقه ملالیت چیز نیست اما یکی دن گاپیت یک دی گاپی دی مغولته اینم و ده اوزم دیولود ما تو مش ورو داره تو مثل خوونونه اوزم مثل خوونونه تون ای اعتبار تاریخی بشان میسیست ده تو داد بشان مبارز بود یکی اعتبار تاریخی از دوست مرد خب دوستین دیگه میس مگاپین خطو فکر ماکین یدید خو مردمان به عقد و قجد ایوروویان تویت اوز نست ماشان فقط تما سلامت فید مولا تما فقط تما نکابون فید یک دیگر چیزی قلوخت